افسانه خانم بله فرما. سلام، خوبی؟ سلامتی؟ سلامتی. بچه ها خوبن؟ خداش هم کپسول گاز آوردن اصلا خانم و یه مقدار لوله برای که آب و مخزن بکشی همون. من دست در نکنه واقعا سپاسگزارم دست در من نکنه. خواهش کنم. دیروز خیلی بارون زد. آره دیشب خیلی بارون اومد. من تو خیس شد هم. آره دیدمش خیس و بیان آدم دربی بیدم در کنده خود آب از همین زد که اومد اینجا. اینجا آب اومد اینجا. آب زیاد بارون زیاد کنم. خوش من دست در نکنم. اتفاقا بینندگان هم پیام فرستا گفته برای رو پشت ما پلاستیک ببر و برای همون خواستم برای پشت ما پلاستیک بیارم، دیدم نمیشه پلاستیک بندازی دوباره از بالا شیب نه پشت اتاق رو داخل کوه جواب نمیده، دوباره آب میاد زیرش. ولی برای همون از این پلاستیک ها هم گونی هم پلاستیک ضد آبه خوبه. یه مقدار برای سقفش اما دارن در همون باندیمش. این گونی پلاستیک پرس شده مقاوم تره. آره آره هم پلاستیک هم گونی. فعلا را داخل سر ببر داخل در ببند بچه ها سردشون نشه. حالا من کپسول گاز رو کنستی میارم. سلام تیار کتلو. با تشکر کردم. تا بذارمش تو آشپزخانه. دیشب خیلی رد و برق و بارون میومد دیشب. نه دیشب خیلی بارون زد. من دیشب شب سختی داشت. تشکر کردم. شدونه عزیزم. ایسا بیدار شده؟ سلام خوبی عزیزم؟ عزیزم ارگوی دلم برات تنگ شده بود. نه چون همون دید خواه بود. الان شانسی بیدار شد. من دست دن خواهد کنم. خواهش میکنم. بینندگان خیلی پیام فرستادن ارسلان خانم از وضعیتی که دیروز داشتی، هوا سرد بود و آتیش بیرون درست کردی، خیلی ناراحت بودن. من دست بینندگان آدم نکنیم. نه دیروز خیلی بارون زد. بعد از تو چه رفتی صدای بارون خیلی زد. دیدن خیلی دیشب من تا صبح رد و برق میشنیدم منطقه خودمون. گفتن الان شما سکرستان چه کار میکنید؟ خدا شما حالتون خوبه؟ سلامتین؟ ممنون دست داریم. کپسول رو بس کنه؟ آره کپسول رو بس کن دیگه آتیش درست نکنه. عزیزم بیدار شدی؟ عزیزم عزیزم السا کوتولو یارم سردته پیش همیزا باید تا گرمه بشه عزیزم. من کمش مامانه آره این برعکس باید پیچش بید.
آقای پاتر. خوش بیرون هوا خیلی سرده، ها عذاب نمیشه درست شد. بیشتر سفتش کنم. خوبه. السا عزیزم خیلی خوشحال شد. منم که میبینه خیلی خوشحال میشه. با بینندگان پیام میده که السا اپراتور میشناسه. هر روز میام بهش سر میزنه. کوچولو نازی. جمشان دیگه ترخیص شده. گذاشت پیش بخوری خوش بشم. اصلا اون قضیه دادگاه رفتن سر زدن. گفت فعلا به خودمون خبر تو کنیم. احتمال داره دوباره بیان پیشتون ازتون سوال کنه. گفته شوهرتون گفت که کاراشو مادرش براده گرفته. مادرشو من ندیدم. مادرشو میشناسید؟ آره؟ میشناسیم. چطور آدمیه؟ یارم خطرناک چی هم اخلاق خوبی هم نداد. جمعی حالا پشتوان باید بزن خوش بشه. جمعش کنم. اما گیره بکشی میفته اومد. نه آقای پاتور نمیدونم لوله بسی یا نه یا اینو از اینجا ببری. این وسایل همون دیگه باید به اونجا کار بذاره. باید اینو اول به تیمی ببریم اونجا نست کنیم. آره آروم آروم درشو بیاد. نه حالا بریم اونجا اندازش کن سقفشو درست کن. امروز از گونه باید پاره کنی بزنی سقف. ای بقدم خواست اینو بود تا سقف راست کنم رو بقدم لازم بود تا سقف راست کنم رو بقدم خب؟ اپتو بوسهش داد. تی خوشی؟ بده خواهی استاد جمع تو بوسن بود برای کاری با همون بود بیا غرزن دست نده دستش سوز. کار نیکو کار کام بیرون باش بیا بیا پولی سوز اوه کوچولو چقدر زیبا شدی. دلایی هست.
قسمت اندازش کو بارش الان بیرون اندازش کو بعد بری ساخت بالا کدومه من نگهش دارم تا اینجا وای برد این قسمت رو چند اضافه تر بارش اینجا واسه بهتره نه؟ نگهش دارم این خط نارنزی این خط نارنزی بذارش کرد غزلی و کوتاه رو روی بو بیاد اونو جمعش کن برای شار بعد اون نفت خوبش کن به چوب میخواه آوردم این میخواه آوردم باید برم داخل بابا ها اینا باید جاره آوردم باید داخلی همین بیرون که بزنیش خب میخوای داخل چشیده بیا پایین داخل باشه بهتره میترسن اینجا که باشه باد بیایی خانیزا بهتری تصمیم جلو باده بیاره بیرون باشه بهتره ایستشه بده بالا یا ایستش بالا این بالا هر قسمتی بودیش رو باید بده بدن آزم خوبه من نگهش میدارم
بده بروش یه چیزی دارم. hazır. بعد داخل چند این کار تو بذاریم داخل الوازه سر کنم دومه تنش کن دومه سر نه یک گوشش بزن اون بار بزنیم اضافه پیدا Vovic. Ha, duman su بیایه بهتره. حالا باید آها او پشتش سیمان آشکست یا بی بالتر لقای واسش چشم‌های واسه دیواره نه او گوشه شدی ها زنش دیگه خیلی او گوشه شده گوشه چپه سمت چپ بعد اینه براشی زنی را پشت هم نه بیا بیرون نصب میشه بیا ریز شوا به چشم های صاف دارم آره همین جوری بیت به چی دیواره این
مثل مشکل شده است همه سیلایش اصلا. چرش خود صاف کن اصلا یه بلش یو این چرش بوده با تر دیواره سر یه میخواه چه شیطهی بزنیم میخواه که باید بذار چوب بذار قسمت چوب آره داخل چوب راحت تخیومه یکی ده دستش وسطش چی بذار اصلا وسط این دسته همه چوب نگهش دارم عزیزم لباس عوض کردی این نشه دوستش داری؟ و کسوری خوابید؟ تبش Abi üzülmek ya, üzülmek istersen. خیلی بازش کنه؟ Ne, anladım.
آب نه توی اتاق. درست نکرده. مخزنش خالی شده. وقتی که میخوام همون کنه از پرشه کنم باشه. یه سرایی بذارش توی ته لوله. نه همون داخل همون درایور. نه گیز میداره. خمش که بیا پایین. همون آب بارون اومد بیمونش. دست بارون زد. آب باران. تکونی از دست باشید. حالا باشه هم. بلوی شده اینا نخمیدم. بلوی ندارم بالا. Piano رو یا لباس قشنگی داری. وسطش دستش نشکر. نه اونو یه بری برن سرش و سنگ دستش. سنگ هست. تا سنگی برن. سوراخ نداشته چیزی بیاین. شیرین باید سنزا بود کنم. چیلن بیم.
بسش باشه این اشیا این باید اول شیرینج او رو بکشی بیا او رو؟ آه شب شد هوا خیلی تاریک شده یه بساچه بست که بیو نه داخلش اقا بالا دومونش کتاب رو اصلا اون دیگه شب شد بازو دستش کرد خواهداتم شد دست نگاه کن یازده باشته یکم به بالا اومد حالا درشتی بیاد زلیو بذار بیاد زلیو تا حالا درشتی بیاد داخل بیشتر بیا تا داشت که داره بیارش داخل برش که بیاد داخل تو بستش که بلنکو نه اینه بلنکو تا بیای بسه چه بلنکو برو او بر بس تو جی او تنظیم نیست بایو باید تنظیمات تشه لازم تراغ بگیر اصلا یه تراغ تو خونه امتحان کن خب حالا برو بر تراغ تا بگیرمش تراغ خب زیاد فشار نریم به هیدرا حالا با میخ با بچسبنش
دستش هم دستش. خوبه حالی آیا اوکیمش امتحانش کنی ها دستان که قاشی عشق. دستان که قاشی اینجا دیگه راحته کلیدیشو باز کن آشغال جفتن خواهی جفت زن تکونی کارت کارت کن سنجی ست یو تکو که درش تگاه بود آشغال جفت ست بو عقب است دستان که قاشی عشق. شیبشن خیلی خوبه قاشی آره همون خوبه دستان اگه پلاستیک میخوای بپنین مواظب باش بالاش یه سنی گذاشتن نه بخواد آوان کارت بیاش از یه پلاستیکه
باید بکنم نامت کنم پایین شو خواهی چیکار کنی؟ این طرف دختر بشه خب که بتونم شن داخل این بریزم چه باد چه بیایه بلندش نکنم سنگین باشه آره خوب فکر سنگی باشه تا فردا فعلا دام چی دیگه شبه دیر وقته آره دیگه من باید برم دیگه من دیر دست شد. در نکنه من امروز خود کارمون طول کشید باید بو اخشاقات کرد خواهش میکنم یه اطلاعاتون رو بگیرین دست در نکنه خواهش کنم خیلی زحمتش